یواش بینش
همین الان اون ستاقه رو بیا دیگه برنگردیم سراغش. کدوم؟ همین تاقه رو باز میکنیم. باز کن. بکشونیش برای کجا مجید؟ شاید که همین گفتم از اون برداری ولی بیا همینجا میشه. چقدر خوشگله رنگ خود گلا. تا به این چند انجام رسیدن الان اوجه. هاش بینش کرد.